وقتی که پدافند ایران زیر بار سنگین حملات اسرائیل توی مرحله اول واقعا از کار افتاده بود، یک سامانه کوچیک بود که تونست به تنهایی مقاومت بکنه. یک سامانه مرموز اما مرگبار از دل ارتش که تا اون زمان شاید حتی هیچ کس اسمش رو هم نشیده بود. این سامانه پدافندی کوچیک تونست به تنهایی توی موج اول حمله آبروی پدافند ایران رو زنده نگه داره. سلام، من جلال هستم و اینجا هم زاغ مدیاست. امروزم با یک ویدیوی جذاب از یکی از سامانه‌های پدافندی بومی کوچیک ایران که واقعا موثر بوده پیش شما اومدیم. حتما تا پایان ویدیو همراه من باشید. سابسکرایب و دکمه زنگوله رو هم یادتون نره. بعضی وقتا قهرمان اصلی همونی نیست که بیشتر از همه داره سر و صدا میکنه. گاهی یه بازیگر خاموش همونه که توی سکوت کل صحنه رو میاد نجات میده، بی ادعا، بی پلاکارد و بدون رژه. توی جنگ دوم ایران و اسرائیل هم وقتی که همه چشم دوخته بودن به باور 373، منتظر بودن که سوم خرداد بیاد بدرخشه و پدافندهای سنگین ایران غرش کنن وسط همون شلوغ پلوغی و کور شدن سامانه‌های پدافندی ایران زیر حملات سایبری اسرائیل، یک سامانه کوچیک جمع و جور و مرموز، اونم از قلب ارتش ایران وارد صحنه شد. یه شکارچی که توی سایه لاشه پهپادهای اسرائیلی رو یکی یکی منتشر میکرد، پهپادهایی که جز دسته پنهانکار و فوق پیشرفته اسرائیل بودن. همه مونده بودن که اینا چجوری افتادن و چجوری دارن شکار میشن. باور کنید برای خود ما هم این موضوع سوال شده بود تا رفتیم گشتیم، تحقیق کردیم، سوال کردیم و بالاخره مطمئن شدیم. اسم این سامانه پدافندی مجیده، ولی ما یه اسم دیگه براش انتخاب کردیم: شکارچی سایه ها. میدونی چرا؟ به خاطر اینکه اوج درخششش رو یه جایی به ما نشون داد که واقعا همه ما موندیم. اون جایی که تونست غول اطلاعاتی و پهپاد عظیم الجثه اسرائیل یعنی همون هرون رو شکار بکنه. ما فیلمش و ویدیوش قبلا برای شما ساختیم، در اختیارتون گذاشتیم، لینکش اینجا میذارم، حتما اون رو هم ببینید. واقعا ویدیو جذابیه. ولی بریم ببینیم که این سامانه پدافندی یک سامانه فوق پیشرفته است یا یه چیز ساده و جمع و جور. بریم با هم بررسیش بکنیم. قصه ساخت این سامانه از وقتی شروع شد که ایران هنوز تجهیزات پدافندی رو وارد میکرد. توی زمان پادشاه ایران سامانه راپیر رو از انگلیس ایران میخره. اون موقع برای درگیری با اهداف ارتفاع پایین خیلی خوب بود، ولی با ظهور موشک‌های کروز عملاً دیگه رفت توی بایگانی و دیگه به درد نمیخورد. بعد ایران میره سراغ سامانه HQ7 از چین که یه نسخه ای از سامانه کورتوال فرانسه است. بعد میان یه اسم یازهرا رو هم براش انتخاب میکنن و میان توی رزمایش ها هم نشونش میدن. یه سامانه ساده با هدایت راداری و اپتیک با برد حدود 15 کیلومتر، اما هنوز کافی نبود. سال 2007 ایران میره 30 تا سامانه تور M1 رو از روسیه میخره. یعنی نشون میده که تهدیدهای آمریکا با موشک‌های تامهاک جدی گرفته شده. ولی ارتش دنبال یه سامانه دیگه بود، میخواست نیازاش رو جور دیگه ای برطرف کنه. اون میخواست یه سامانه غیر فعال بدون رادار و بدون امواجی که بشه ردش رو زد در اختیار داشته باشه. با اومدن موشک‌های پنهانکار مثل AGM-M158 دیگه رادار جواب نمیداد، باید یه چیز دیگه جایگزینش میشد. نتیجه شد سامانه مجی، یه سامانه کوتاه‌برد مخصوص درگیری توی ارتفاع پایین با چابکی بالا، قدرت شلیک سریع و مهمتر از همه بدون نیاز به رادار. اولین بار توی رزمایش 1400 ارتش میاد ازش رونمایی میکنه. اون موقع ها خیلی ها این سامانه رو جدی نمیگیرن و میگن یه چیز ساده است و زیاد به کار نمیاد، ولی توی همین جنگ دوم ایران و اسرائیل به خوبی خودش رو نشون داد و اسمش افتاد سر زبون ها.
سامانه مجید یه برجک تسلیحاتی 360 درجه داره که روی یک خودروی سبک ارس 2 نصب میشه، همون ماشینی که بر پایه پلتفرم تویوتا ساخته شده بود و سال 98 هم ازش رونمایی کردن. یه موتور دیزلی 200 اسب بخار داره، سرعتش هم 100 کیلومتر بر ساعته. با یه باک سوخت هم میتونه تا 500 کیلومتر مسیر رو بره و برای مناطق صعب العبور کاملا مناسبه. این یعنی مجید نه تنها سبک و کم مصرفه بلکه همیشه در حال حرکته. روی برجک مجید 4 تا موشک توی دو طرف قرار گرفتن و وسطش دقیقاً یک سامانه اپتیکی گذاشتن. یه چشم الکترونیکی از یک مسافتیاب لیزری، یک دوربین حرارتی و یک دوربین دید در روز که خیلی ویژه است. حالا بریم بهتون توضیح. سامانه مجید یه تفاوت خیلی بزرگ با بیشتر پدافندهای معمولی داره. اصلا از رادار استفاده نمیکنه، یعنی نه سیگنال میفرسته نه چیزی میتابونه، نه از خودش ردی به جا میذاره. پس هیچ امواجی نداره که بخوای شناساییش بکنن یا بخوان کورش بکنن و اینجاست که واقعا خودش رو نشون میده. پس چجوری داره هدف رو پیدا میکنه؟ این سوال برای همه پیش میاد. با یک سامانه پیشرفته اپتیکی که درست وسط برجکش نصبه، یه جور چشم دیجیتالی ترکیبی شامل یه دوربین دید در روز CCD، دوربین حرارتی برای دید در شب و شناسایی گرمای هدف و یک مسافتیاب لیزری. این سامانه به صورت دائمی در حال چرخشه و داره دور و اطرافش رو نظاره میکنه. هر حرکتی توی محدوده دیدش، چه روز باشه چه شب، چه با دود استتار کرده باشه و چه با پنهانکاری، میتونه شناسایی بشه. وقتی که هدف وارد محدوده دید این سامانه میشه، اول از همه دوربین حرارتی میاد گرمای موتور هدف رو پیدا میکنه، بعد میاد مسافتیاب لیزری میاد فاصله اونها رو تشخیص میده و در آخر یک تصویر اصلی رو همون دوربین اپتیکی اول میاد به اپراتور نشون میده برای هدفگیری. مجید بدون اینکه دیده بشه اول میبینه، بعد تصمیم میگیره. تا وقتی که اپراتور دستور شلیک نداده، سامانه سکوت کامل داره، نه قفلی صادر میشه، نه موجی و نه هشداری. و وقتی که موشک شلیک میشه، اونم با سیستم تصویرساز حرارتی بدون نیاز به هیچ رادار، خودش میره دنبال اون گرما. اما میشه برای شناسایی از راه دور هم باهاش یک رادار آرای فازی رو هماهنگ کرد که ایران میگه که رادار آرای فازی کاشف 99 برای این کار کاملا مناسبه. اینجور گفته شده که کاشف یک رادار 3 بعدی با برد پایه 12 کیلومتر و حد اکثر 30 کیلومتره که سبک وزن هم هست و میتونی پشت همون ارس 2 اون رو نصبش کنی و در کنار مجید بره توانایی کشف 300 هدف همزمان رو داشته باشه. و اما موشک‌های مجید تصویرساز حرارتی دارن، یعنی نه امواج راداری صادر میکنن، نه دشمن میفهمه کی قفل شده، نه میفهمه که کی هدف گرفته شده. تقریبا میشه گفت که یه جورایی الگو گرفته از ساین‌وایندریه که داخل ایران قبلا روی F14 ازش استفاده میکردن. با تصویر حرارتی کار میکنه، کاملا غیر فعاله و توی سکوت میزنه. اینجاست که ما واقعا میگیم یک قاتل خاموشه، چون واقعا همینجوری داره عمل میکنه. یعنی اگر مجید هیچ کاری انجام نده، دشمن عملا توی جنگ الکترونیک اصلا هیچ جوره نمیتونه نه پیداش بکنه نه شکارش بکنه، مگه اینکه حالا جنگنده ها و هلیکوپترهای دشمن بیان از سامانه های حرارتی استفاده کنن که اونم بازم توی محدوده‌ای که اومده مستقر شده استتار میکنه، یعنی در هر حال پیداش نمیکنن. نکته جالب اینجاست که موشک‌های مجید در برابر فلر هم کاملا مقاومن، یعنی حتی اگر هدف بخواد طعمه‌های حرارتی رو دور اطراف خودش شلیک بکنه، باز هم به احتمال زیاد مجید میتونه با همین موشک به هدفش برسه. مشخصات فنی موشکاش اینجوریه که بردش از 700 متر تا 8 کیلومتر، ارتفاع درگیریش از 20 متر تا 6 کیلومتر، طولش 2.67 متر، وزنش 75 کیلوگرمه، سوختش جامده و قطرش هم 156 میلیمتره. تا اینجا فقط در مورد سخت افزارش حرف زدیم، ولی اصل ماجرا اینجاست. اصل ماجرا اینه که مجید سامانه‌ایه که تا وقتی
خودش از رادار استفاده نکنه حضورش لو نمیره. تازه میتونه به یک شبکه یکپارچه پدافند هوایی هم وصل بشه و از اطلاعات سایر رادارها هم استفاده بکنه. یعنی میتونه هم مستقیم خودش تنهایی عمل کنه، هم میتونه هم تیمی باشه. نصب روی وانت باعث شده که توی خط مقدم کنار نیروهای زمینی یا حتی روی شناورهای رزمی ازش استفاده بشه. سبک، سریع، بی‌نیاز از پشتیبانی بزرگ و همیشه آماده عملیات. نکته جالب اینجاست که موشک سامانه مجید اومده روی پهباد کرران هم توسط بچه‌های خلاق ارتش نصب شده. یعنی مجید هم روی زمین تسلط داره هم روی آسمون. یعنی یه یاری رو برای خودش توی آسمون داره که میتونه توی آسمون هم تهدید بکنه دشمن رو و این کار رو در کمال سکوت و خاموش بودن انجام بده. و خیلی هم گفته بودن که همین پهباد هران رو مجید تونسته از طریق همین پهباد کرار ارتش نابود بکنه و اینجاست که خیلی جالب میشه. واقعیتش اینه که سامانه مجید برای همچین روزایی طراحی شده بود، چابک، جمع و جور و بدون وابستگی به رادار. نه توی شلوغی جنگای سایبری قفل میکنه، نه منتظره که از جای دستور بگیره، میچرخه، میبینه، شلیک میکنه و تمام. یه بار یه جای جمله‌ای رو خوندم خیلی جالب بود. نوشته بود توی جنگ همیشه اونی برنده است که میاد توی سکوت بدون هزینه و بدون سر و صدا میزنه و فرار میکنه و این دقیقاً کاریه که مجید توی همین جنگ انجام میداد. نکته مهم دیگهش اینه که چون ساده است و کم هزینه میتونه ایران ازش به تعداد خیلی زیاد تولید بکنه. یعنی دشمن اگر هر کدوم رو سرنگون بکنه بازم کلی دیگه هستن که سر جاش باشن و آماده درگیری و اینا اینقدر راحت جابجا میشن میتونن توی تمام نقاط کور ایران نصب بشن و ازشون استفاده بشه. در ظاهر شاید ساده باشه اما پشتش یک تفکر خاص خوابیده، مخصوصا با قابلیت نصب روی پهباد کرار که هم اپتیک داره، هم سامانه حرارتی و هم خودش مستقله و هم میتونه به شبکه پدافند اصلی هم وصل بشه. وقتی یه سامانه ساده هم هوشمند هم عملیاتی دقیقاً همون چیزیه که یک نفر توی جنگ بهش احتیاج داره. مجید واقعاً یه سامانه بدون ادعاست و نشون داد که برای دفاع نیازی به غول‌های چند صد میلیاردی نیست. یه تفکر درست با یک طراحی و یک فکر استراتژیک میتونه توی حساس‌ترین لحظه‌ها جلوی فاجعه رو بگیره. اما به نظر شما واقعاً ایران باید نسخه‌های بهتری رو بیاد از روی مجید بسازه؟ ولی نه، این سوال خوبی نبود. سوال من اینه، به نظر شما نباید بیاد ایران منابع رو در اختیار این جوانای خلاق ایرانی بذاره که بیان از خلاقیتشون استفاده بکنن و بهترین تجهیزات رو برای دفاع از ایران یا نه اصلا برای پیشرفت ایران تولید بکنن؟ حتما نظرتون رو برای من توی کامنت ها بنویسین، چون حتما نظرهای شما برای ما راهگشا هستن. اینجا زاغ مدیاست و طبق معمول هم من جلال هستم.